نظرت خاکستری نباشی؟ خاکستری بودن امروز از فحش خار و مادر بدتره، از فحش ناموس بدتره. اصلا خاکستری از این به بعد فحشه. خاکستری نباش دوست عزیز. یکم رنگی باش، یکم مشتی باش، یکم تاثیرگذار باش. این که زندگی میکنیم برعکس شکل رو همه. نمیشه که هی بگی نه هیچ اتفاقی قرار نیست بیفته، وضعیت همینجوری قراره بمونه. نه بابا اصلا تکلیف ما رو غرب از قبل تعیین کرده. نه بابا ما چی کاریم؟ ببین انقلاب در جریانه، تو پرتی حواست نیست. بیا یکم جذب این لایف استایل انقلابی شو، ببین دنیا دست کیه. اگه غربم قرار باشه که همه چیو تحت تاثیر قرار بده و عالم و آدم رو بخواد رو انگشتش بچرخونه، فقط یه دونه نیرو و قدرتی که میتونه جلوش بیسته و جلوشو بگیره، اون قدرت تو اومد. پس عزیزم انقدر خاکستری نباش، با ما همراه باشید با لایف استایل انقلابی. خیلی دارم دنبال خودم میگردم، یواش یواش دارم میرسم. آره دارم میرسم. درود بر شما هموطن عزیزم، ما دوباره اومدیم با یه برنامه خیلی مشتی از لایف استایل انقلابی. از ما مسن‌ترا اما پیرترا یه کاری کردم با زندگی ما که نتیجهش این شده. منظورم در 60 و 50 و قبلی هست. حفظ مملکت و آزادی که شما میگید نیست. باد میدهد این آزادی مملکت را برباد میدهد. مملکت رو به خاک سیاه نشوندن سال 57. 40 سالم رقصیدم به ساز اصلاح طلبان. اصلاح طلبایی که اصلا هیچ توان و قدرتی نداشتن، فقط تونستن که زمان بخرن برای بقای جمهوری اسلامی. از نسل‌های قبلی که میپرسیم، مثلا مامان باباهای ما که خب خیلی کوچولو بودن، اون موقع زیاد نقشی نداشتن. از مادر بزرگ پدر بزرگا که میپرسی که بابا جون چی بود، نونت نبود، آبت نبود، چی بود که این بلا رو سر خودت آوردی؟ همه یک صدا ما که اصلا انقلاب نکردیم، ما اصلا انقلاب نکردیم. انقلاب شما رو. مسئله اینجاست که برای حل هر مشکلی، از اونجایی که من همیشه میگم که باید بزنی به ریشه اون داستان که ببینی اصلا چی شده که این بلا سرمون اومده. ریشه این افتضاحی که ما بهش دچار شدیم شورش 57، ولی اون شورشیای 57 یه قشر کمی بودن نسبت به اون اکثریت خاموش. یعنی ما اگه الان به این وضعیت افتادیم، فقط نمیتونیم فحش و بد و بیرا بدیم به اون چپی که هرگز نفهمید. اون همه آدمی که نشستن تو خونه و فکر کردن خونه نشستنشونم اوکیه و اصلا ردیفه، خفه خون واقعا گرفتن، همونا هم مسبب این تباهی امروزن. اتفاقا به نظر من کسایی که سکوت کردن بیشتر شریک جرمن تا کسایی که حداقل تکلیفمون با اونا روشنه. میدونیم اونا دشمنن، ولی کسایی که سکوت کردن حاجی قرار نیست کتلت توپلوف بسازی، قرار نیست بری پایگاه بسیج کاری بکنی بتره کنی. شما از خودت شروع بکن. ببین عامل فریبنده تو چیه؟ قرار کجا باشه؟ این همه بچه جونشونو دادن. خیلی دوست دارم، حالا که دارم میرم واقعا آخرش وقتی چند سال گذشت خوشحال باشم که رفتم، تصورات رو همه چی عوض شده. قراره که ما وظیفمون چی باشه؟ نمیخواد که آپولو هوا بکنی، فقط ببین اون چه چیزیه که تو رو از مسیر سعادت خودت، خانوادت، آیندت داره دور میکنه، از اون فاصله بگیر. از این به بعد همراه شو، ریز ریز بپیوند به این لایف استایل انقلابی.
به نظر من لایف استایل انقلابی میتونه اصلا از خود تو با انقلاب درونی شروع بشه. یعنی اینکه انقدر بی تفاوت نباشی نسبت به تاریخ کشورت، به هویت کشورت. بابا 4 تا مستند من و تو رو بشین ببین اصلا چی بوده داستان. نمیخواد بری دیوار نویسی کنی، پول نویسی کنی، مخالفت‌های مدنی انجام بدی. همین که شما واسه خودت، واسه درون خودت یه حرکتی انجام بدی، شما هم جزء این لایف استایل انقلابی هستی. حالا نکته‌ای که آیسان بهش اشاره کرد میتونه جایگزین اعتیاد تو به اکسپلور اینستاگرام باشه. یعنی از این چرخه آزاد اطلاعات، از دنیای امروزی که توش حاضر هستیم، رژیم جمهوری اسلامی برای تو انقدر اختیار قائل شده که بعد از ساعت 12 بسته اینترنت گرون بکنه تو پاچت که تو از کار زندگیت اول صبح بشینی، شب 12 به بعد بشینی تو تختت فقط اکسپلور نگاه بکنی. انقلاب 2 وجه داره. ما در انقلاب بیرونی هستیم، یعنی داریم شرایط رو برای بهزیستی خودمون آماده میکنیم با سرنگونی جمهوری اسلامی، ولی یه سری چیزا ما به گردن خودته. اینکه رژیم میخواد، اینکه عناصر فرهنگی ضد فرهنگی رژیم میخوان که تو سرگرم اکسپلور باشی با این چیچه یا واقعیه، اینکه اونا میخوان سرگرم باشی با فیچه. اینکه رژیم اینو میخواد قرن شما بسازش برقصید. یک مقدار از اون پیله‌ای که دشمنات که رژیمن برات ساختن بیا بیرون. انقلاب درونی میتونه همون ورزشی که تو میکنی باشه، همین که شما دایره اطراف خودت رو آدمایی انتخاب کنی که به بهتر شدن تو کمک میکنن. از یه جایی به بعد اصلا تو دیدت دیگه عوض میشه، یعنی نمیتونی بی تفاوت باشی. حالا این هم منظورم این نیستش که مثلا از فردا پاشو مثلا حرکت‌های انقلابی فلان جان فشانی کن، ولی واقعا اون تغییر اتفاق میفته اگه من و شما به خودمون بیایم. دامبولی کسک گوش نکن، بیا موزیک تو عوض کن. این یه گام خیلی کوچیک. یعنی در طول روز نه یا اون موزیکی که زد بازی سعی میکنه سلطان سپاهی اعظم بازی رو حالا نمیگفتی. الان یه مقدار اگر میخوایم که به آینده بهتری برسیم، باید یه مدت روی اون علاقمندی هایی که ما رو محدود میکنه، به زمان حال و از آینده پرتمون میکنه دور، یه مقدار فاصله بگیریم، به فکر حداقل توسعه فردی خودمون بشیم. ولی بعد از یه جایی دیگه تغییر میکنه دیگه. همین امروز داشتی بهم گفتی که اگه کنسرت بذاره زد بازی میری. من بچه بودم واقعا مثلا کنسرت زد بازی یکی از رویاهام بود، خیلی کوچیک بودم البته، واقعا الان نمیرم. ولی که خب لیتو آقا میلان کنسرت بذاره، خسته و کوفته. الان رسیدیم ببین ساعت 9 دارم بهتون میدم. الان یک از دوستای خوبم میاد میگه ساعت هر چیزی بود جز 9 ولی واقعا رسیدیم خسته و کوفته. باور میکنید تمام دل و ذهن و فکر و انرژیمون درگیر اینه که همراه جریان انقلاب باشیم. ما انجام وظیفه داریم میخوام، انجام وظیفه ملیه. این مسئولیتیه که باید تک تک ما متوجهش بشیم. استارتش رو بزنیم، استارتش رو از همین الان بزنیم. با عوض کردن سبک موسیقیت میتونی شروع بکنی. شما تنبیه خورده همت نمیره تو این 45 سال گذشته. هر کسی که دنبال تغییر بود، دنبال یک اکت سیاسی بود، جوونیش پای اصلاح طلبی گذاشته شد، چون یه سیستمی توی جمهوری اسلامی بود که از اون ذوق و شوق جوونی دهه 60 یا دهه 50 یا حتی اوایل دهه 70 استفاده کرد که اینو خفه کنه و ببره به سمت تغییرات داخل نظام. فریب بزرگ. و بعد از این همه سال، بعد از سال 96 و 97 که دیگه صدای نسل پاسارگادی بلند شد، ای شاه ایران برگرد ایران، ای شاه ایران برگرد ایران، صدای نسل شیک پاسارگادی، فریادهای رضا شاه روحت شاد. امروز ما میبینیم که شاه در تبعید ما بعد از این همه سال
که تلاش کرد که بگه شماها لیاقتتون چیزی نیست که بالا سرتونه، تلاش کرد که شکوه و عظمت رو به ایران برگردونه، توی 6-7 سال گذشته داره نتیجه زحماتش رو میبینه که ما الان اشک پادشاه در تبعیدمون رو داریم میبینیم که مردم او را رضاشاه دوم شهریار ایران می‌خوانند. افق پیروزی قابل رؤیت است. این اشک شوق من میتونم بگم که از فاطمه سپهری خانم محجبه، بانوی شجاع محجبه گرفته تا مجدرضا رهنورد آتئیست، همه یک صدا یه چیزو میخوان، برگشت به دوران شکوه و جلال ایران، به آینده‌ای که در گذشته داشتیم، همه یک صدا یه چیزو میخوان. ولی شما هم بیا و تو این راه یه حرکتی بکن. مراقب خودتون باشید. خاکستری فحشه. با ما همراه باشید. لایف استایل انقلابی خاکستری نباشید. آقا رنگی باشین، مشتی باشین، نکنید. فیروزه‌ای و بنفش. سابسکرایب، معرفی به دوستان، ویدیوام رو تا آخر ببینید، ما رو حمایت کنید. مرسی. دامبولی کسک گوش داریم امروز میخوایم بگیم که آقا بیا شما رنگی باش، مشتی باش، خاکستری باش، ببین که دنیا دست کیه. خاکستری نباش. او ببخشید دوباره